وطن در آتش کابوس وحشت‌ها به میدان رقابت بین قدرت‌ها به جنگ نوکران زرخرید از آن سوی مرزها به نام حاکم و پیشوا به ظلم و وحشت و غوغا میان کره‌های مرگ مظلومانه می‌سوزد. به دست رهزنان داخلی و عنصری بیگانه می‌سوزد. همه دانند که این آتش پلانش از سوی خارج، موادش از جهالت، روغنش را کشور همسایه می‌ریزد. زمین و چوب و سنگ و مردمش همواره می‌سوزد. تمام دشمنان داخلی و دشمنان ما در یک صف ناپاک می‌خواهند که خاک این وطن را مثل نان گرم به کاردک‌های خون آلودشان از هم جدا سازند. هزاران سال تاریخ وطن را زیر پا سازند، مگر هرگز نخواهد شد چنین کاری. تو ای اهریمن تاریخ، آنگاه با پلان شوم خود در باطلاق جنگ این کشور به زیر خاک خواهی رفت. شما سازندگان فتنه و فاحش به دست یاغیان خیش اینجا جان خود برباد خواهی کرد که تا اسکندر چنگیز فرعون را از یاد خواهی برد. برای آنکه این خاک دلیران است، مقام رادمردان است. دیار سعدی و شیرازی و خیام و نیکان است. بالاخره میرسد روزی که این ملت به پا خیزد، رود سوی وفاق و وحدت و یاری. تو ای فرزند استعمار خواهی دید که روز مثل اسلافت تو را و حامیانت را از اینجا تا برود سیند خواهیم راند و دنیا بر شکستت خیره خواهد ماند. زمین تاجیکان را از وجودت پاک خواهیم کرد، وطن را از غمت آزاد خواهیم کرد.